هفته گذشته براتون یه ویدیویی گذاشتیم که گفتیم از هر 4 نفر کانادایی یه نفرشون هم فود بانک دارن غذا میگیرن. خیلی مردم ما اعتراض کردن که داری سیاه‌نمایی میکنی، ولی واقعیت قضیه اینجوری نیستش. من میخوام یه نموداری رو بهتون نشون بدم. wait. آمریکا، اسرائیل. سلام، من مهران مرجنگی، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج سولوشنز باز هم از تورنتو کانادا در خدمتتون هستم با یه مکس مانده دیگه. امروز دوشنبه 22 جولای ببینیم چه خبر شد. امروز می‌خوایم در مورد 4 تا موضوع صحبت کنیم. موضوع اول آقای ترامپ و تاثیر انتخاب ایشون بر اقتصاد امریکا و بعد در نتیجه اقتصاد کاناداست. موضوع دوممون خانم کریستا فریلند وزیر اقتصاد کاناداست. موضوع سوممون گردهمایی نخست وزیران استانی تمام استان‌های کانادا هستش که با هم دیگه جمع شدن و یه پیغامی رو به دولت فدرال رسوندن. و موضوع چهارممون کپیتال گین روی خونه‌های مسکونی هست که خودتون توش زندگی می‌کنید، یعنی پرایمری رزیدنس ها. حالا بریم اینا رو با هم دیگه دونه دونه بررسی کنیم. قبل از اینکه داستان رو شروع کنیم یادتون نره ما اسپانسر ریچموند هیل فود بانک هستیم. اگر غذای فاسد نشدنی تو خونتون داریم و می‌خوایم به ریچموند هیل فود بانک اهدا کنید و فرصتش رو ندارین، کافیه که به ما زنگ بزنید. یکی از بچه‌های تیم ما میاد اون رو پیکاپ میکنه و جمعه به جمعه تمام فودهایی که جمع میشه رو ما میبریم به ریچموند هیل فود بانک میدیم. بر صورت بریم موضوع اول، آقای ترامپ. همونطوری که دیدید تیر از بیخ گوش آقای ترامپ گذشت و ایشون 2 روز بعد در سخنرانیشون حرفی زدن که در صورت وقوع تاثیر مهمی در بازار مسکن و سرمایه کانادا خواهد داشت. I make this pledge to the great people of America. I will end the devastating inflation crisis immediately, bring down interest rates and lower the cost of energy. We will drill, baby, drill. با توجه به اینکه نظرسنجی‌ها نشون میده محبوبیت آقای ترامپ بعد از ترور ناموفق ایشون بیشتر شده و از اون طرف همین پیرمرد پرحاشیه یعنی همون آقای بایدن هم از رقابت‌ها کناره‌گیری کرده، نشون دهنده این است که احتمال خیلی زیاد رئیس جمهور بعدی امریکا ترامپ باشه. همونجوری که می‌دونیم آقای ترامپ فارغ از عقیده و تفکر سیاسی که دارن مدیر عملگرایی هستن، یعنی اینکه وعده‌هایی که میدن بهش عمل میکنن. برعکس نخست وزیر ما که حرفای بسیار قشنگی مرتب میزنه و خیلی خوب صحبت میکنه ولی عملا هیچ اتفاقی نمیفته. همونطور که میدونید بانک مرکزی کانادا در ماه گذشته یعنی اوایل جون نرخ بهره بانک مرکزی رو 25% پایین آورد ولی امریکا دست نزد. این موجب شد که دلار کانادا در مقابل دلار امریکا ضعیف بشه و قیمتش بیفته پایین. حالا 4 ماه تا انتخابات امریکا ما وقت داریم، یعنی انتخابات امریکا اگه اشتباه نکنم 5 نوامبر هستش. حدود 4 ماه تا انتخابات امریکا باقی مونده. معمولا بانک مرکزی امریکا یا بانک مرکزی که نداره فدرال رزرو، یعنی در حقیقت خزانه‌داری مرکزی دولت فدرال امریکا، دست به نرخ بهره قبل از انتخابات نمیزنه برای اینکه به نفع کاندیدی در حقیقت این کار تلقی نشه. فکر نکنه که داره طرفداری یکی از کاندیداها رو میکنه. در نتیجه احتمال اینکه بانک فدرال رزرو امریکا نرخ بهره رو پایین بیاره تا انتخابات نوامبر خیلی احتمالش نیست. از اون ور ما تا نوامبر امسال تا انتخابات امریکا 3 بار تایمینگ انانسمنت ریت بانک مرکزی رو داریم که یکیش توی جولای، یکیش همین هفته است 24 جولای، 3 روز دیگه است. یکی فکر میکنم 5 سپتامبر و اون یکی هم 23 اکتبر این حدودا باید باشه. حالا ببینیم که این ماه نرخ بهره رو بانک مرکزی کانادا پایین میاره یا نه. من فکر میکنم 25% دیگه پایین میاره به امیدی اینکه این گپی که بین دلار امریکا و دلار کانادا میفته بیشتر از چند ماه دوام نمیاره. از اون ور چون اقتصاد کانادا خیلی داره ضعیف میشه و فشار روی مردم زیاد هستش و آمارها نشون میده که نرخ تورم در 6 ماه اول سال 2024 به صورت مدام زیر 3% بوده، نشون میده که وقتش هست که بانک مرکزی کانادا نرخ‌ها رو دست بزنه، ولی از اون ور تا امریکا دست نزنه نمیتونن تغییرات اساسی روی نرخ بهره بدن. در صورت ببینیم که 24 جولای چه اتفاقی میفته.
خب حالا میریم سراغ موضوع دوم یا خانم کریستیا فریلند. اگر از این مدل ویدیوها دوست دارین لطفا ما رو لایک کنین، سابسکرایب کنین، برای دوستاتون هم بفرستید و شیر کنید که ما بیشتر دیده بشیم، حرفمون بیشتر شنیده بشه و به ما بیشتر کمک کنه، انرژی بدید تا بیشتر ویدیو بسازیم. چقدر حرف زدم. به هر صورت خانم کریستیا فریلند وزیر اقتصاد کانادا، همون که ما قبلا در موردش یه ویدیو ساختیم، اگر ندیدید 5-6 ماه پیش یه ویدیو ساختیم به نام کریستیا فریلند یا احمد خطر انتخاب اسلحه. حتما بریم اون ویدیو رو ببینید تا ایشون رو بیشتر بشناسید. به هر صورت ما تو اون ویدیو گفتیم که این خانم توانایی اداره اقتصاد کانادا رو نداره، یعنی ایشون اصلا سواد این کار رو نداره. تو اون ویدیو گفتیم که احمد خطر دیپلم اقتصاد داره ولی ایشون یه دونه کورس اقتصاد هم پاس نکرده، یعنی یه کتاب اقتصادی تو عمرش نخونده که الان وزیر اقتصاده. این حرفو ما 6 ماه پیش زدیم. چند هفته پیش آقای کوین اولری که یکی از مثلا استراتژیستای بازار سرمایه هست یا یکی از سرمایه گذاران بزرگی است که میانن تو تلویزیون باش مصاحبه میکنن و برنامه شارک تانک رو داشته، توی یه مصاحبه ببین در مورد خانم کریستیا فریلند همون حرفایی رو میزنه که ما 6 ماه پیش زدیم. You know, trying to be, I want to be respect Freeland because she is the finance minister, but I don't know why she's the finance minister. She has no experience at this, and she's never even run a bank. I mean, I don't know, I don't know why she's there, and she's totally unqualified. And here she is making policy mistakes left and right, and here's a bad one. And this costs Canadian. This is Canada. It's very expensive to make mistakes like this. The damage she's doing now will be felt if it doesn't get repaired immediately for decades. And so bad managers do a lot of damage, and she is a very bad, underqualified manager. And I don't mean any disrespect. I'm just saying, why can't I have a real finance minister? Why can't I have somebody who actually was involved in financial services in this country? Why do I have that? And she works for me. I'm a taxpayer. حالا شایعاتی از دفتر نخست وزیر داره به گوش میرسه که آقای نخست وزیر هم راضی نیست از عملکرد ایشون و ایشون رو میخواد با وزیر سابق بانک مرکزی با رئیس سابق بانک مرکزی یعنی آقای مارک کارنی جابجا کنه. آقای مارک کارنی رئیس سابق بانک مرکزی کانادا که قبلا رئیس بانک مرکزی انگلیس هم بوده و یکی از افتخاراتش اینه که در سال 2008 که تمام بازارهای مالی دنیا در حقیقت داشتن کرش میکردن و در داغون میشدن، تونست وضعیت اقتصادی کانادا رو خوب نگه داره و این اتفاق واسش نیفته. ایشون نمیدونم چی شده جدیداً به حزب لیبرال خیلی علاقه پیدا کرده و جدیداً داره با آقای ترودو صحبت میکنه که ظاهرا شایعاتی است که آقای ترودو بهش میگه که بیا و تو وزیر اقتصاد شو به جای خانم کریستیا فریلند. طبق روال عادی در کشورهای دموکراتیک سیاستمداران در مقابل خبرنگاران باید پاسخگو باشند. خانم کریستیا فریلند هم از این موضوع مستثنا نیستش. ایشون چند روز پیش که رفته بودن یه جایی برای افتتاحیه برنامه‌ای و رسول خبرنگار شروع کردن از ایشون سوال کردن در مورد اینکه چه اتفاقی افتاده. بریم با همدیگه این ویدیو رو ببینیم. My name is Amanda Lena Leterio. I'm with Global News. The Prime Minister says he's been trying to recruit for years Mark Carney to run for the Liberals. Have you also spoken with Mr. Carney to encourage him to run for the party, and why or why not? I actually have known Mark for a very long time. Both of us are from Northern Alberta, and I think Mark is a great Canadian. I am really glad that he has come out as a Liberal. And I'm grateful for any support he can offer our party, our government, and our country. ایشون یک کلام در مورد سابقه مارک کارنی نگفته که ایشون در حقیقت رئیس بانک مرکزی کانادا بوده، رئیس بانک مرکزی انگلیس بوده، وزیر اقتصاد بوده یه مدتی. این همه سابقه اقتصادی داشته. ایشون در مورد اون هیچ چی صحبت نکردن. که خدایی نکرده جاشون یه دفعه پوزیشنشون خراب نشه. حالا بریم ادامه مصاحبه رو ببینیم. So have you spoken with him? I speak with Mark often. About that? I speak with him often. He's actually my son's godfather. میگه در مورد اقتصاد، در مورد بحث اقتصادی صحبت کردیم، میگه پدرخوانده پسر منه. چی؟ میگه بابا در مورد این موضوع صحبت کردی که میاد توی دولت میخواد چیکار کنه، بازم ایشون تفره میره. And my follow-up? There have been multiple... I thought that was a follow-up, but go Just getting clarity. There have been multiple reports that the Prime Minister's office is questioning your abilities as finance minister. Has Mr. Trudeau raised concerns about your performance with you, and perhaps you can expand?
خب اینجا می‌بینیم که خبرنگار رسما و دقیقا ازش میپرسه که تا به حال آقای ترودو در مورد شما سوال کرده که وضعیت پرفورمنس شما چجوریه، شما رو زیر سوال برده، پرفورمنس شما که شما وزیر اقتصاد خوبی نیستی، انتقادی به شما داشته، چیزی بوده، صحبتی شده، که جواب ایشون رو ببینیم. Prime Minister's views are really something you should ask the Prime Minister about. But I am really happy to speak for myself and offer my perspective. And my perspective is that Canada is the best country in the world, and Canadians are amazing. And it is a huge privilege for me to serve Canada and Canadians as your finance minister and as your deputy prime minister. این هم بادم جون دور قابچینا پشت سرش دارن کف میزنن. فی الحال وظیفه خود را انجام بدهید. بمالید جانم، بمالید. راست میگوید، شما بمال. یعنی سوال میکنه، میگه نخست وزیر از شما پرسیده، شما رو زیر سوال برده کیفیت کار شما رو. ایشون میگه کانادا مملکت خوبیه، مردم خیلی خوبن، ما خیلی عالی هستیم، من خیلی افتخار دارم برای مردم خدمت میکنم. اصلا جوابی درست حسابی به سوال ایشون نمیده. Hi there, Mark Randall with the Globe and Mail. Thanks for taking the question. So following up on the last line of questions, you were with the Prime Minister at events over the weekend. Did you receive assurances from him that you will be staying on as Finance Minister? خبرنگار بعدی دوباره سوال میکنه، میگه شما در هفته گذشته ویکند رو با آقای نخست وزیر صرف کردید در تمام مراسمی که داشتید میرفتید میومدید. آیا این اطمینان خاطر رو نخست وزیر به شما داده که شما فایننس مینیستر خواهید بود یا نه؟ The Prime Minister is a very eloquent man and leader, and it's for the Prime Minister to speak for himself. It is true that I had a long conversation with the Prime Minister on Friday. I spent a lot of Saturday with him in Mississauga and Brampton, and I was in Ottawa yesterday at a meeting with him. خب ایشون میگه که آره من ویکند با ایشون بودم، میسیساگا بودیم، نمیدونم فلانجا بودیم، دیروزم من اتاوا بودم، کلی باهاش صحبت کردم. حالا صحبت کردی چی شد؟ نتیجه صحبتات چی شد؟ And I will offer 10 ثانیه اینجوری میمونه، فریز میشه. دقت دارین که من اینو دوباره یه ذره پلی بکش میکنم، فقط دقت کنین که چند ثانیه ایشون فریز میشه. and I was in Ottawa yesterday at a meeting with him. And I will offer my own perspective. So, as I said a minute ago, it really, Canada is so amazing. And Canada and Canadians, we face some big challenges, and we have some amazing opportunities. And I just consider it a real privilege every day to... باز همون حرفا. حالا دیگه من وقت شما رو نمیگیرم. دوباره خبرنگار دیگه سوال مشابه، باز جواب همینجوری مشابه بی سر و ته. به نظر من ایشون فاتحش خونده است. نفر بعدی مارک کارنیه که داره میاد و امیدوارم که حداقل ایشون بتونه وضعیت اقتصادی کانادا از این وضعیت اسفبار امروزی نجات بده، چون ایشون که کلاً کنکل شد. ایشون خودش اگه یک ذره ارق ملی به کانادا داشتش همین امروز استعفا میداد میرفت، ولی امان از این که خود ایشون هم گفته پول خوبی میگیره و حیف یادم پول خوب که میگیره نمیتونه استعفا بده بیاد بیرون، چون ایشون اگه توی دولت آقای ترودو نباشه نهایت کاری که میتونه بکنه اینه که بره توی دبیرستان ادبیات روسی درس بده با کمترین دستمزد. موضوع سوم اینه که در هفته گذشته دولت‌های استانی، پریمیرها یا در حقیقت نخست وزیرای استانی دور همدیگه جمع شدن و یه دونه بیانیه صادر کردن که آقای ترودو، آقای دولت فدرال دیگه دست بکش، اما اینقدر در مواردی که به شما ربط نداره طبق قانون اساسی دخالت نکن. یکی از اون مواردی که دولت فدرال بسیار داره دخالت میکنه قضیه مسکن و هازینگ است. هازینگ یک مسئله استانی هست و استانها باید حلش کنن. Canada's premiers ended their annual meeting united in their frustration with Ottawa. They say the federal government is sticking its nose where it doesn't belong.
We just asked them to respect our jurisdiction, work with us. Just trying to exclude one of those parties from the table doesn't make sense, and we just want them to focus on their issues, and we'll focus on ours. آقای ترودو چپ و راست از این شهر با اون شهر میره، دولت‌های استانی رو دور میزنه، میره به شهرداریایی که پول لازم دارن، پولای در حقیقت هنگفت به عنوان رشوه میده که اونها بتونن قوانینشون رو عوض کنن و خونه‌های 4 طبقه اجازه بدن تو کوچه پس کوچه هاشون بسازن. شهرداریایی هم که فقیر هستن و پول لازم دارن، هزینه هاشون زیاده، مثل شهرداری تورنتو، مثل شهرداری وان، لندن، اونتاریو و شهرهای دیگه هم اینا رو قبول میکنن و میگن که اوکی ما این پولا رو میدیم و زونینگامون رو عوض میکنیم. ولی یادتون باشه شهرداری مثل شهرداری تورنتو که هم پول از دولت فدرال گرفته، هم به جای اینکه ساخت مسکن رو تسهیل کنه 10% هم روی در حقیقت لوی هایی که برای بیلدرها میسازن اضافه کرده، 10% پراپرتی تکس مردم اضافه کرده. این هم وضعیت شهره که یه بارون که میاد تمام شهر فلات میشه، این شهردار اون وقت میاد 14 میلیون دلار برای عوض کردن اسم خیابان دانداس هزینه میکنه. اگه نمیدونه این داستان چیه، بریم ویدیو چجوری با یک قلم و $1 میلیون تو کانادا پول در بیاریم و ببینید. یعنی وقتی سیاست با داستان در حقیقت شهر و شهرداری قاطی میشه، این اتفاق پیش میاد دیگه. موضوع 4 موضوع کپیتال گین روی خونه‌های در حقیقت مسکن‌های پرایمری رزیدنس هست، خونه‌هایی که توش زندگی میکنید. تا به حال همچین چیزی نداشتیم، فعلا هم نداریم، ولی اطلاعاتی بیرون اومده که دولت آقای ترودو پول گسترده‌ای برای تحقیقات در مورد اینکه این تکس چه نتیجه‌ای خواهد داشت روی مردم داره تحقیق میکنه و کمپانی‌های هایر کرده که اینو استادی کنن. The idea of taxing your primary residence is something the liberals just can't leave alone, and it keeps burning them. And then they have to say, oh, no, we're not doing that, but we're going to keep funding studies on it. So June 25th, Prime Minister's out in Vancouver. He has a morning announcement about oceans. The liberals pride themselves on, unlike other politicians, we're very open about what our leader's doing. Well, this wasn't on the agenda. This was never put on the agenda, and we only found out about it after the fact. He had a private, secret town hall meeting with Generation Squeeze, Professor Paul Kershaw, who is a strong advocate. He calls it generational fairness, which is all the language that Trudeau uses all the time. They have now put out part of that secret town hall in a podcast, but they did not release the Q&A portion of the podcast. Now, Paul Kershaw, as I said, isn't just an advocate on this. He's someone that the Trudeau government has funded continually. Even the Public Health Agency of Canada funds this group for some reason that I don't understand. They're all about housing, and PHAC is funding them. Canada Mortgage and Housing is funding them. The government has funded Paul Kershaw to write a study on why there should be a home tax. And we know, I believe it was the 2019 election, there were a bunch of policy proposals put forward by various liberal constituency associations. And the number one, or one of the top ones, was a primary residence home tax. And the longer you kept your home, the smaller the tax would be. But if you sold it within 2 years, you might pay a 15% tax and things like that. So they keep coming back to this idea, and then they say they're not going to do it. I think they're looking at it again. I think that Trudeau's language lines up with it, and this is something that would be incredibly unpopular. حواستون به این داستان باشه. موضوع ما امروز ویدیو ما امروز خیلی طولانی شد، همینجا تمومش میکنیم، ولی یادتون باشه این موضوع رو سر فرصت دوباره باش بررسی خواهیم کرد و لایک و کامنت یادتون نره، اون سابسکرایبر هم بزنین تا هفته بعد مکس ماندی دیگر. خدا نگهدار. من یه آماری رو بهتون نشون میدم. نه خراب شد. اسرائیل نشد. اسرائیل شروع شد. از اول یعنی به اون چیزهایی که میدن رئیس خوب داشتم میرفتم خطر از گوشت خطر